در ماه رمضان آن چیزی که میگه در دندانهای شما از خوردن سحر باقی ماند، اگر کمتر از دانه نخود باشد شما را به زبان خود حرکت دهید و فرو برید، اون روزه شما را نمیشکند. مگر در کدام حالت میشکند؟ وقتی که بدن همون زبان ما و شما میبراریمش و نگاهش میکنیم که مثال از نخود دیده کمتر است، خانان است، خایگان نوع اطعام دیگر است، بعد اگر فروش بریم این صورت در روزه ما و شما را میشکند. پرتافتن بر شما ذکر کردیم که اگر مبادایی که بر دهن شما آمد پر و شما را دویم باره باز اگر داخل فرو بردین، اینجا روزه شما را میشکند. برای چشیدن که وای شور است، وای تلخ است، وای شیرین است، در روزه ما و شما کراهیت دارد. مگر اگر طعامی که مادر برای کودک معده داشته باشد، اگر مادر خاییده در دهن کودک بگذارد، اینجا باکی ندارد. مادر حق دارد که طعام میخواید و در دهان همون فرزندش میگذارد.